با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه لنوو فلکس 3 1480 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاه آسیب برسونه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم و شروع میکنم به باز کردن پیچ‌های قاب کف. بعد باز کردن پیچ‌های قاب کف با استفاده از اعضا شروع میکنیم به باز کردن قاب کف. در حین باز کردن قاب کف مراقب قاب باشین، چون فشار بیش از حد باعث میشه که قاب بشکنه. به این صورت. خب رم در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم ابتدا سوکت باتری رو از دستگاه خارج میکنم به این صورت و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنم و رم رو از دستگاه خارج میکنم. برای جا دادن مجدد رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم. خب ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم.